منار چهاردهی کابل. The کابل چهاردهی منار. بیم پیش از هر چیز دمی هر محیط و منطقه که بری یک سلام بیتی دوست و رفیق اندیواله یک کسی که سر میخوره باز یگان معرفی میکنن نه میگن این شاهزاده کس بسیار یک آدم گل است و در پالوش مهمی که بسیار زیاد کاک است. در زمانهای قدیم هم در چند بخش کابل و مثلا اگر بگویم شهر کهنه کابل یا کابل قدیم مردم های بسیار پاک دل یا صاف دل بگویم و کاک زیاد داشت دمی هر کوچش. اگر این بخش کابل بگویم در این بخش کابل هم در زمانهای سابق تا به حال نامش مانده که میگن وقت به چهاردهی زمین میری یا بری یا نام میگیری از چهاردهی میرن دیگه فورا سر اونمو گپایی که میگه مردمش کاکه بود خرابات بود مناجات بود یعنی بود است یعنی امی فعلا هم مردمش بسیار کاکه و خرابات است. با خصوص یک بنده خدا کت ما است روز حمید جان است بازو دیگه که در این سمتا میایم دیگه که او را دیگه باز خدا میده دیگه که از کجا شروع میکنه یگان گپای بسیار هم تو مزه‌دار میزنه. به هر حال ما دیگه گپام دارم در اینجا از گذشته ها از گذشته از اینجا اگر قصه کنیم شاید وقت گیر باشه باش که اول می سلام فراموشم شد. بسم الله الرحمن الرحیم. سلام به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدین. ما اینمی لحظه در چهاردهی زمین هستم. امروز آمدیم نظر به پیام‌های شما که زیاد گلم شد که گفتین که دیر وقت شده به طرف چهاردهی نرفتی یک چکر که اون طرف برو که ما ببینیم چی گپا است. این منار اینجا نبود این به تازگی چند وقت پیش ساختن و بعض تغییرات و بعض گپایی هم که من امروز در این گزارش دارم برای شما پرتین یک گلاسک چای که در اول گزارش گپای ما زیاد نشه که یگان وقت از ما گلم میشن میگن میگه پکایت زیاد است یک کمش که در اول گزارش. به هر حال هست ما شما در این منطقه که از همون الفتایاش میگن کاکه است خرابات است مناجات است. چهاردهی خو نامش تا کجاست میگن که والا نامش کراچی بود نمیدونم مگم کلی که به پیسه است بیاد. ای بابا فعلا متعلم هستیم مصرف درس هستیم. چی میخونه؟ مصرف مدرسه و مکتب هستیم. قرآن از انشان حفظ کنیم. باش کال کاکا دستلاف نکده خیرش الغم میبرم خانه. چی میشه؟ 3 ماه شما آمدیم. تو کجا بودی؟ ایران. چند سال بودی؟ یک 35 سال بودیم اونجا. حداقل هر چی بود ایران کار بود. اعصاب آرام هم کم یا زیاد کار بود. چطور از کدام سن هفته بار مثلا 4 قلعه آمد؟ پته برشان داره پا. این سعی که کاکگی مرا سعی که تو سر ما پتکه میکنی ناجوان. شاید دمی جان تصویرش در اول گزارشم برای شما داشتی تصویر مرکز صحی جامع قلعه وزیر چهاردهی که این قسمت میشه ناحیه ششم است. خواستم که ناحیه را براتون بگم این قسمت اما از چند قبل که من به این طرف نامده بودم به سمت چهاردهی خو بسیار زیاد کلان است ساحش بسیار زیاد وسیع است اما اینجا 4 قلعه چهاردهی است. شما تصویرها را دیدین. گله ما ای بود که با امی 2 سرک مقبول که است یک زمان یک سرک بود اینجا نفوس کم بود مردم کم بود شکر خدا روز به روز نفوس زیاد شد آبادی و باسازی هم بیشتر.
در پهلوی از این کمی درختکار در گلدان شاندن و تقریبا 2 برابر امی سرک رفت آمده که هست. یک سرک به طرف دارالمان رفت است و آمدش دوباره پس به پل سوخته سابق که حالا به نام پل خوشبختی است وصل شده. یعنی در پهلوی درختکایی که شاندن اینجا را سرسبز شد، ولی بعد از یک مدت دیگه من از کی گله بکنم، حالا نمیفهم که من میره صحیح میگم نمیگم، این گلدان سرک به یک وضعیت بسیار ناخوب است. یک تک خاک است، گرد است، این خانه‌ای که در اینجا است. پیشتر کس امروز قصه کرد که بیادر امروز که گزارش میگیری در اینجا دایه میکنی امی گپم برسان بر مسئولین. اما چقدر خوب است که شاروالی کابل اگر یک بار دیگه ایره میسازه، باید مردم این منطقه همکار باشه در قسمت حفظ و نگهداشتش که اینجا که سرسبز شوه مقبولیش چند برابر میشه. این یک گپ. و گپ دیگه ای که گپ نو تغییر جدید در این گزارش ما در قلعه چهاردهی ای است که قرار است یک پل هوایی ساخته شود. این قسمت این چیزایی را که در اینجا میبینین، حالا رقمش که شما قبول دارین، اینمی خودش پل است، پل آینی که از او طرف سرک به این طرف سرک وصل میشه. تنها قسمت زینه‌هایش ساختن و این قسمت وسطی مانده. بسیار خوب هم است که دیگه از بین گلدان کسی تیر نشه و از این پل هوایی استفاده بکنن. خب برای نگاستاست به طرف شهر و بازارش، به طرف همی کسایی که صبح تا شب میان زحمت میکشن. باز من آدم های زحمت کشه خیلی دوستم دارم. بیا لالا بیا که این لالا را ببینیم، باز ما و شما میریم بخیر. بسم الله. سلام رحمت الله. سلام چه خوب است؟ بخیر هستی؟ بخیر میبینیم ان شاء الله. بخیر هستی؟ بخیر هستیم. ساعت خوب است. بخیر. چه خوب یک دستار بسته کردی. بخیر. دستار میگن؟ دستار میگن. بله خوب است ان شاء الله. یا لنگی بگویم. لنگی دستار هر چیزی میگن. قربان است. نام چی است؟ اسم فرید احمد است. فرید احمد جان گل و نازنین. چی کار بار است؟ فعلا متعلم هستیم، مصروف درس هستیم. بله. چی میخونین؟ مصروف مدرسه و مکتب هستیم. قرآن از انشان حفظ کنیم. حفظ میکنین یا کردین؟ حفظ میکنیم. آفرین، نام خدا. بیشکت ماشاءالله این استعداد پروردگار به هر کس هم نمیتونه باشین. زیاد آرزوی دیدارتان بدین که بالاخره این شما رو دیدیم و در خانم زیاد طرفدار شما. با عزت باشی. با عزت آرزوی دیدار شما رو دارم. کلاگی واقعا شخصیت دوست داشتنی، شخصیتی که همه مردم خریدار شخصیت شما هستن، خریدار اخلاقتان هستن. انشالله که جور سلامت باشین. با عزت باشی. تشکر از فامیلتان، تشکر از شما که قدر تعریف کردین. قابل تعریف نیستیم، وظیفه ماست امی که یک چیز برای شما قابل قبول باشه. این گزارش های ما امی هم به ما میرسن. بسیار زیاد تشکر. یک چیز برام بگو. مدرسه به تنهایی میشه که آدم خود بسازه بخونه یا مکتب به تنهایی؟ من میخوایم از خودت بشنوم که بعضی کسا مدرسه را میخوانه باز سر مکتب و قدر فکر نمیکنه. میخوایم از خودت بشنوم. گفتنی من است که هم در شرایط کنونی مکتبم جای خود داره، مدرسه هم هر دوش ضروری، یک چیز ضرور است که جوانان نه تنها به طرف مکتب باید مدرسه رو بخونن، کسی که مدرسه میخونه باید مکتب خودم پیش ببره. به خاطر که شرایط که آمده هم به مکتب ما شما ضرورت داریم، به علم دنیا هم ضرورت داریم، به علم آخرت هم. تنها ما نمیشه که پشت علم آخرت را بگیریم، پشت علم دنیا رو بگیریم. به خاطر که دنیا 10% عبادت است، 90% خداوند متعال گفته که شما در دنیا هم تلاش کنید، در آخرت هم تلاش کنید. تنها نگفته که در آخرت تلاش کنید. و ما باید در آخرت خودم زیاد تلاش کنیم، اما دنیای خودم بسازیم، آخرت خودم بسازیم. صدقی آدم فهمیده. چه خوب یک گپ گفت. بهشکه تسلام. خوش اومد برای ما باشه. بسیار تشکر. از دیدن بسیار زیاد خدا شما رو کم نکنه. با شما یک جا. با اجازه تان شما باشه. با امان خدا. بخیر باشه. بسیار تشکر. جان جور خیرتیز ان شاء الله کلاگی جور است. چیز کار بار است یا راهگذر هستی؟ والا نه دکان است. چی داره دکان چی؟ مواد ساختمانی است. مواد ساختمانی. بله بله. خب حالا ساخت و ساز که اینا طرف چهاردهی هم نام خدای بلند منزلا رو میبینم چهاردهی زمین دیگه. چهار قلعه چهاردهی، چهار قلعه چهاردهی سابق نیست. یالا شکر بهتر شده. نام خدا دیگه پدرم پیسه که گیر آمده و یک چیز شده. ان شاء الله خوب. این حال گپ دهی است که اصل گپ باز پیش خودت است که دکاندار هستی، یعنی مواد تعمیراتی سودا می‌کنی. بله بله. این حال بگو که چطور است؟
حالا فضل خدا خوب شده دم چند وقت. چند وقت؟ آدم چند وقت خوب شده. اگه نمیگن پیسه نیست. خب دیگه کسی که داره میسازه کسی که نگو تو کسی که دارم حالا میگه که من ندارم. خب نمون شد حالا شرایط هم رقم شده. حالا می ندارم دم هر جای از همین دارم هیچ نشنیده. حالا قامت شرایط آمده که کلگی میگه ندارم. دیگه دارنده معلوم نیست ندارم. چطور باید بفهمیم سره؟ در دکان باشی معلوم میشه که کی داره کی. یک روز بیایم در دکان پیشت بشیم. ان شاء الله بعد خدمت هستم حفیظ جان. قربان سرت. خوشحال شدم. برو با عزت باشی. مزاحمت نمیشیم. بخیر باشی. السلام علیکم کاکای گل چیال داری؟ صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ خیر. کلاگی جور است؟ از این چهاردهی نباشی؟ نه میدان است. از خانه میدان اینجا است. تو خانه اینجاست. اصل از میدان است. چند سال از اینجا زندگی میکنی؟ 50 سال شد. در این منطقه. در این منطقه بیا از 50 سال پیشش برای ما بگو. این منطقه چه رقم بود 50 سال پیش؟ کم چند تا تغییر خوب از وقت تا بالا بفهمیم که چی آمده خوشه. یک خیلی بری است، دوم اینمی آبادیایی که هست این چیزا نبود حالش. سرکتان یک تا بود؟ سرک یکی بود، اون طرف بود و این طرف نو جور شد. بسیار خوبیش. چقدر خیرش به شما رسیده. حالا یگان تا میگه حالا ما چی کنم اونجا جور شدم ما گوش نستم. نه گپای یک کاری است که اما خورد بود، اما کم بود موتر. حال اینمی دو تا شده، اما موتر زیاد شد، اما دو تا اما گنجایش نداره. اون وقت اما یک اما گنجایش داشت. گپ دایست نه. یک وقت این یگان تا که مثلا ماش میگیره، بعد ما میگم وقت قسم میکنم. میگه مگه یک وقت ما شما 10000 بود؟ 2000 مگر کوپون در پاریس بودم اونو میچلن. خب یک ماموره میچلن 2000 آلینونه در 20000 نمیشه بدون کوپون نمیشه. نمیشه یک 10000 شب بگی برو کوپون جواب میداد. بله یک 10000 دیگه شما تو خرج میشه. بله خب عالی بمیم نمیگن نمیشه. بله نمیشه باز اگر بسازی میشه. کنایت گپ است. 1000 یک هفته کنی. بله از یک هفته زیادتر روز 700 روپیه دال و نمک و قطع شد. شرایط اومده مجبور هستی بسازی. و او دوران کاش کمی کوپون پس جور شد. خوبیش است. در وقت سلطان علی کشمن به حساب صدر اعظم بود یا چی بود، همه که مامورین مینالد که معاشم کم است، معاش بلند نمیکرد، یک قلم مواد کوپینی را زیاد میکرد. بازان همو میگفت اگر معاش بلند کنم نرخ بازار بلند میره. مواد کوپینی را که زیاد میکرد او بازار جای مردمای فهمیده. بله مردمای فهمیده که باز فقط یک قلم مواد اضافه میکرد و بس. بله یک قلم مواد که اضافه میشد مردم گزارش با ما میشد نرخ بازار بلند نمیره. فهمیده بود. حالا نمی قماش که بلند بر اما نرخ بازار بلند میره. چی باره که متوجه بود. حالا این میاله یک 4 تا تجار مرکب بتن. صلاحیت بتن او سابقه مصرفش از چی میداد؟ نه سابقه از خزانه دولت بود. از خزانه دولت بود و شورای پشتیبانیش بود. شورای با همون گوشنگی خود بازم میچلن برزم. اگر هدفش رفتن به دیگه جای بود که یک چیزی سمیداد. نه رفت ارشاد حالا این دوره ما شما کوپون هم داشتی. حالا ما کوپون از کجا کنیم ما بچه همین حالا شما همون هم داشت. بله همون خوب بود. خوب بود. بیا به هر حالت تشکر. خوشحال شدم. اگه چای خوردن کردیم برو قربان سرت. برو بخیر باشی. سلام علیکم. قربان سرت. یک چیز دیگه را که من دیدم در اینجا اون از اون موسیقی قطار از نام خدا و یک قطار است که سر آخر نداره. همی هر آن شی که بخواهید می بازار است. به خصوص ترکاری بازی ترکاری ها را تا خوب شام میشینن دل آدم او میشه که باید بخرم. اگر باشم چی بخرم جان؟ اقبال بخر. از اقبال بخرم؟ چرا خودت زیاد سودا کردی؟ چه رقم؟ من سودای من نشده. سودایت نشده؟ خیر ما دست لاف میتیم بگه نه؟ ها؟ یک چارک رومی ببر. یک چارک رومی ببرم؟ خب بیا یک چارک رومی نمیبرم، یک ذره شلغم میبرم. صحیح؟ همین از خودت است. باش کال کاکا دست لاف نکرده خیر شلغم میبرم خانه. چی میشه؟ حالا ده قدر فریمانی یک تا کسی نیستیشه بخره دست لاف بده تو را؟ بازار نیست و بده. حالی این چهاردهی خو نامش تا کجاست میگن که والا نامش کراچی برده نمیتونه مگم کلی که به پیسه است بیاد. ای بابا حالی ترکاری که خریده نمیتونه خیلی گوشت از قصابی چه رقم بخره؟ او گوشت میخرن یار نمیخرن بسیار کم کرد. یک وقت خورد بودم بنداز یک وقت خورد بودم باور که خانه که میرفتم چی پخته کرده بامیه و فاصله آستای که میرفتم دوجه یک برگر میخریدم میخوردم
همبرگرهای سابق خانه یادت است باز پس میامدم خانه رو نمیخوردم این حالا که در شهر بازار باشم همین اولین چیزی را که من باید ببرم اینمی ترکاری است هم ارزان است هم فایده داره حالا فکر در سرم آمده حالا خود مسئولیت دار شدیم نه او وقت اگر در قصهش نبودیم حالا خود در قصهش هستیم در خانه که میگن چیزی نیست اول همی بامیه و فاصله را میبرم کاکا غرق بسلاف است رفتم از پیشکت اما دیدم که همی چرتت خراب بود این یک دسلاف ما دادم مقصد قدر چرتت خراب نکن نه مردم چهاردهی کاکا سعیز ولی و ایرم پیسه شمیتم به خاطر دسلاف دیگه نه کالا شلغم نمانه چند شد؟ اون از کاکا خب باش پیسه را به کاکا بده نه خواهش میکنم سعی که شمارهش سعیز بدل نباشه یک دفعه نه خواهش میکنم میمانمون قربان است با خدا این نه خب این نمیشه خود نشان میتن نه که مردم چهاردهی خوب کاکا است از نیست حالا زمان سابق میگفتن خرابات بود مناجات بود اما تو یک چیز از نه ها خرابات و بند حال چارک چند است شلغم؟ 30 روپا ایش 30 روپا هم نه از ما 50 روپا بگی اسلاف است مقصد تو خوش بخیر تا گپ زدیم که کاکا یک کلمه گپ نزد سعی کنیم که روز و روزگار وقتی یک ذره سر آدم فشار میاره چقدر چون آدم خراب میشه اگه من میگم داشتهای زندگی ما شکرگزار باشیم پروردگار سپاس بکنیم یک تعداد یک چیز خیلی خوبم که دارن توجه نیستن میگن از او کردن بالاتر شما پیدا بکنیم به دست بیاریم ولی بازی وضعیت اگر میبینیم این یگان وقت میگن از خود قدر پایین تر ببینیم هر قدر بالاتر بود ما قدر گبه گرفتیم دیگه تشکر بسیار زیاد خداحافظ تو خود اسلاف کردی؟ اگر اسلاف نکردی از تام میخرم اگر بخواد نه خود اسلاف کردی نکردی؟ اسلاف و بدر دیگر میشم تو خود بگو اسلاف کردی؟ وان یک 20 روپا اسلاف کردم صحیح دیگه که اسلاف کردی صحیح دیگه سلام سلام شما خوب گپای ما را گوش کردی صحیح بود صحیح بود خوب بود چرا خوب نبود ولی ما که زیاد از این سرک و چیزا خبر ندارم من یک 3 ماه شما اومدیم تو کجا بودی ایران چند سال بودی ایران یک 35 سال بودیم اونجا 35 سال چند ساله بودی که رفتی همونجا تولد شده بودم در ایران ولی مگم کسی کجا تولد میشه یک سهولت یک امتیاز یک چیزه خب مدارک که داشتیم ولی باز خود درآمد کرد دیگه درآمد کرد که یک دفعه کلاش کنه که درآمد میکنه دیگه خود در 20 سالش چی جور کردی کجا تولد شدی 15 سالش خود جوان شد دیگه هیچ کت خانواده دیگه بپسم نه حالا فامیل اون دو طرف خود نه اینجاست حالا باز من در اینجا ایران میمونم چی پرسال میکنم 35 سال در اوجه بودی چیزی آب نشد حالا در وطن چی میکنی چی تصمیم است برای ما یک درس شوه که با این کال در تو حالت مشکل ایران ماندم که چی کنم اینجا که گده جای آشنا نیستم هیچ کارش میاد ندارم اونجا که بلد نمیخواد 35 سال اونجا زندگی کردم هیچ چیزم نشد حالا همه تا ایران ماندم که چی کنم والا به طلبم یا خودم بدم حال تنها تو را رد مرز کرد حال تنها اونا اونجا مانده نه من اگه وقت میگم در گزارش های ما هر گپ برای ما شما یک درس میشه چقدر مشکل است فامیلت از خودت دور خودت در اینجا ایران میمونی که چی کنی اونا را بخوای خودت بری سر سرنوشت جور کنی توی هم نکردی توی کردم و زن و بچه میبود طرف مادر پدرم هست مادر پدرم که خدا بیامرز شده خدا مغفرت کنه زنده باشه حالا خانم تنها یک اولادای توشه مانده یک من اولادک دارم اونجا هست در پیش مادرشون هست ولی خب چی کنم دیگه باید بدون دیگه یعنی تصمیم گرفتی بری دیگه باز قاچاقی نری خب نه قاچاقی کنم قانونی بری قانونی میرم یک تصمیم بگی اگر میتونی اینجا زندگی کنی خونه رو هم بیارم اینجا ولی اینجا زندگی کردن که اگه کار اینجا یاد می‌داشتم که اینجا بلد می‌بودم خب اونجا چی کارا بود کنی در اونجا بودوزی کار می‌کردم بودجور می‌کردم اینجا همون نیستم بودوزی یک چند جایی رفتم اون رقم نیست
دو رقم کار که در اونجا بود در اینجا نیست. ضعیف است. اینجا ضعیف بود، اقتصاد ضعیف بود، بازار ضعیف بود. بالاخره که این ما هم گپایم خلاص شد. خیلی کردم ما گپ زدی. نه قربان سرت بسیار خوش شدم. ببینی اینی گپا را که ما میشنویم برای ما یک درس میشه، برای یک تعدادی که مثلا تجربه ندارن کلان تجربه میشه که دیگه کشور زندگی کردن آخرش دیگه نمی تو یک مشکل در دیگه کشور که در ایران و پاکستان یه رقم مثلا این طرف کدامشون پس آمد. او طرفا را نمیگم، اون طرفا بدون شک صورت. این طرف چی کنیم ما برات؟ بگو صدا کو سر ما. زنده باشه خیری ببینیم که کلام گپ زدیم. مقصد تا جایی که از توان ما هست تو بگو ما. زنده باشه خیری ببینیم. تشکر. بسیار زیاد تشکر. بخیر باشی. خوشحال شدم. با عزت باشید. السلام علیکم. سلام. صحت شما خوب است؟ بخیر هستید؟ کلای خوب است؟ خانواده دوستان خوب هستند؟ شما خوب هستین؟ این طرف گوشه است. بسیار سال‌هایی که دیدارت هم می‌خواستم خدا نجارزو کرد. در موتر بودیم. دیدم تا گفتم باید تا شما حفیظ جان از نزدیک ببینیم. بعد از سال‌های سال. حالا بگو بیا در قصه ما شروع میشه دیگه. کجا بودی چند سال؟ ما یک 3 سال نبودم، ایران بودم. پیش از اون دیگه کوشش داشتم که ببینم اما خوشبختانه که حالا دیدم تا پیش از رفتن کمیش یکش بلاک میکرد اینجا دفتر ما بوده ایدالا ما قسمت نبوده. قسمت نکرد. خودم از ایران از ایران آمده. چقدر وطندارای ما در ایران زندگی کردن. شیر و شربت جوانی اونجا تکید. اگر اونم شیر و شربت ایجی یک 4 تا دلسوز می بود که نمی 4 تا بغل خود وطندارا را میگرفت همیشه مصرف میشد. امروز خود داخل یک چیز میشد اما نمیشه. دمی 2 ماه که آمدیم خودت نه البته کلانا نکرد. البته کلانا. 2 ماه هم که آمدیم هر چی تلاش میکنم که یک جای برسم یک کار به خود جور کنم نمیشه. ناگزیر پس که برم. حداقل هر چی بود ایران کار بود. اعصاب آرام اما کم یا زیاد کار بود. اونجا ما با فامیلم بودم خوشحال زندگی میکردم. اما قسمت کشان دو به آمدیم و اما پاس میفهمین یگان وقت ما ایران میمونم. من وقتی میگم بیاین در وطن خودم نگاه خودم حال ببین میگم بیایم در وطن 3 وقت یک وقت بخوریم خب 3 وقت یک وقت میخوریم حالا همون یک وقتش تو پیدا کنی یک وقتش هم سخت است اینم یک وقت پیدا کردنش دمی مشکل است حالا بعضا تلاش نمیکنن خود نمیکنن اما هر چی که تلاش کردم نشد وقتی که میگی تلاش کردم نشد باز شد میگن باز تلاش کن واقعا نمیشه دیگه وقتی چیزی که نشه نمیشه خب بخیر باشه پروردگار با هر بنده خود معامله جداگانه داره 100% بدون شک همون ما را هست کرده همون نیست میکنه یک روز بالاخره یک چیز میشه من از خود بر شما بگویم من تقریبا 12 سال مکتب خواندم 4 سال رشته ژورنالیسم خواندم باز 1-2 سال اقتصاد خواندم این 12 سال 16 سال 18 سال 10 سال هم در رسانه‌ها کار کردم حال این حال کمیتون پیسه 1-4 دانه نان خشک ماش میتن طرف خانه میبرم یعنی ما کار میکنم اما گپ ده چی است که من 6 سال بیکار بودم بعد از اینکه من از ژورنالیسم فارغ شدم 6 سال پشت کار میگشتم 6 سال بعد گفتم یک رفیقم از گفت خدا توبه تقبل کرد برو سای وظیفه‌اش من افغانستان که آمدم اینجا بسیار خاطره سخت زندگی ما گذشتاندم که متاسفانه قسمت خدا مرا رد مرزم نکردن خودم آمدم اینجا بعد از 20 روز بعد خدا ببخشه همشیرین فوت کرد 2 سال از ما جوان‌تر بود که می افغانستان بخی سرم سخت تیر میشه حالا دمو کوچه خانه میرم دیگه همشیره زیر نظر من 2 ماه شد خدا مغفرت کنه هر چی به صلاح و خیرت است همون کار کنه الله زیاد خوش شدم دیدم حفیظ جان خان امر خدمت هدایتی برای من نیست قربان سرت زنده باشید تشکر هر چیز خونه خود تنها شو نخوت از این حالا باش که میگن مردم کلا کی داره 2000 وقت عزت باشی بسیار تشکر از همین چهاردهی هستی بله از همین چهار چی گپ از چهاردهی تا قرار به قراریز بیاد جان مثلا دیگه نگی تو قرار به قراریز میگی مثلا چی شد در مشکل بگو از نگاه مشکل چی بگویم دیگه مشکل دیگه بیکاری است بیروزگاری است از اون گپا دیگه چی بگویم خب در مجموع در مجموع در کل مجموع ضعیف شده کاربار ضعیف است یک چیز دیگه گپ نو در چهاردهی چی است گپ نو اینم نیست که دیگه چیز نیست دیگه بخریم موادکای نقشه سینیم نقشه کو سرکشی اومده رئیس دیگه ان شاء الله خوب میشه بیا توکل به خدا می سرکا که تیر شود یک دونه پل خو براتون جور میکنم ان شاء الله پلم دیگه زیر پلان است به خاطر پلم جور است دیگه تکمیل است
یک به خاطر یک لاین تیر شدم، به خاطر یک لاین کنیم لاین مو شوم ان شاء الله جور از بخیر کارش توقف داده آه بخیر ان شاء الله که جور شده همین ازدحام و بیربارک هم از اینجا کم میشه. اینی کتارا ان شاء الله جور شده خوب شده هر وقت اگه نمیجه اشتکار را به خودم میزد که موتورا اینی کتارا بسیار فایده کرده بسیار خوب شده. حالا مردم کلشون از این پیاده رو تیر میشه یعنی غیر از این میگه برید میکنه موتورا به خدا وقت اشتکار روز نبود هفته یک دفعه بده حادثه نشه. حالا اینا کلان سهولت میشه این پل بسیار که از طرف دو طرف ان شاء الله یوم دیگه بخیر تیش نمونده خلاص شده. یک اونم این لاین شده دیگه اونم نصب کردگیش خلاص دیگه ان شاء الله. یک چیز دیگه که ما دیدم همین گلدان سرک یک ذره به احتیاطی شده. به احتیاطی نمیشه که یک ذره دیگه فعلا حالا خیلی ان شاء الله اول باری شروع میکنه بخیر. چیز جانش هم چم چیزای ان شاء الله میشه. ها مقبول شود. اون خواب گردش شما هم چند نفر به ما از این شکایت ها. به خاطر این ان شاء الله خوب میشه. ببینیم کتارا ولی خودش تو کام نیست که حالا ان شاء الله خوب میشه توکل به خدا. همین رفت رویم کتارا را گرفت پل جور شد ان شاء الله این مشکل هم برطرف. بخیر. ان شاء الله. بخونوش جان. یعنی بنده جان از یک نه تو نوش جان ما دیگه میگم. سلام علیکم جور بخیر صحت خوبه بخیر هستی جور هستی چیال داری بخیر هستی چطور از کدام سن هفته بار مثلا چهار قلعه آمدی؟ این اخو از ما زیاد گله میشد امروز این مایک کامera گرفتیم کاکارف گفتیم چالان که موتره که میریم چهار قلعه شکت است جور هستی کاکارف یک اکسلیتر داد ما رو نمیشه رسون بیا یک آن وقت اول ما را بگی برادر ما خو اینجا نانوایی داریم بیا که از این نانهای خوبش بدیم از نانهای گرم اینمی سر کار برو باز خبرت میگم جور هستی صد خوبه بگو یگام چیز که دیر وقت بعد آمدیم چی گپ قصه کو یگام زد قصه کو اینمی گپ است که اینمی پل خوب شد یکی خوب زد دیگه بگو به خاطر که برادر گل دیگه این هوا خوبه سایکو چه خوب گرمه دیگه بگو دیگه چی بگویم بگو دیگه اکثرا لبخند زدم از ما شما چی مانده غیر لبخند نکو بیادر نکو کل چیز مانده چی نه به خاطر که این لبخند باشه کل چیز است لبخند که نبود باز هیچ به درد نمیخوره سر نفهمین این منطقه را که زیاد مقبول ساخته این مسجد جامع حضرت محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم اینمی قلب چهاردهی دیگه بشه که این منارم از منار در اول گپ زدم اینمی مسجد نموده میجره چند برابر ساخت خیلی زیاد خدا کمت نکنه اینجا کراچی واناز دکانداراست اینجا یک پای مخ نماز هم میخوانه با آخر کسی که امیر جور کرده دعا امیر کی جور کرده بود این مسجد همین مسجد وقت دو سرکه بود همینجا یک مسجد بود بازو شهید شد بازی از یک افغانا بود بیچاره میره فروخت دیگه سر مردم ها یک چیز پیسه از مردم جمع کرد یک چیز یگان تا کمک کرد همین مسجد تا جور کردن دیگه از حالا ساز سایر دست به دست هم دادن جور کردن یعنی هم اتحاد اتفاق مردم جور یعنی هم دیگه کاکاگی مردم چهاردهی کاکا هستی سلامت بیا باز دیگه دم سر کاکاگی موجه معلوم میشه برو بخیر با اجازه سلام بیا در موتور نگفتیم برو فرار کو تو خو گفتی که کل چیز میتو میجه خاطر مصاحبه داشتیم موضوع خاطر بگم نه قربان سرت کار پرچاو نکنی که خراب شود قربان سرت اما تو یک سردستی به ما پرتو دم یک قاشق یک سردستی یک قاشق بس بیا دورو پرتو که یادم مشنگ دوران مکتب بخیر بس بسیار زیادم بسیار زیادم مرد بزنم جان پگی چی کده عکس مرا نمیگیره من نمیفهمم گپ تو را که چی میگی عکس نمیگیره نه خاله تو چیزی گفتی به او خاطر ما گفتم چی پایین پگی چی کده پگی داره پایین پگی شما هر سه تان میخوره باز که دکتر صاحب بیا امروز گپ میزنه که دکتر صاحب بیا دکتر بیا دکتر صاحب بیا بچا اگه میخوره پایین پگی نه در پگی از طرف ما میمونستی بیا هر سه تان که براتون بخرم بیا بته برشان در پا این سای که کاکاگی مرا سای که تو سر ما پتاکا میکنی ناجوان بته برشان در پا بته میمونستن واه بیا تو نه نزدیک بیا که این دیگه شور نخواه تو چهاردهی دیگه واه بیا نه نخواه تو هم انداختی شور نخواه تو چهاردهی چی مزه میدم سلام علیکم دکتر جور بخیر دیگه قاشق بتر یا دیگه برده نه والا هم تو فول است بیخی فول کدام جای میمان والا با خدا میمون بودیم چی پخته کردن امروز هم کارا بودیم در یک رستوران بودیم
دکتر صاحب بیخی دیگه میشه کم آمدیم ما یک رقم. خواهش میکنم. بیا میمون ما تو شو. ما خواستم این فقط این ما کامرا را میگیریم این و ما نان هم از چای هم از همه چیز میگم حداقل همه قشنگ فکر 4 تا وطندار دیگه شب از اول و اول مردم ما خبر والا واقعا ما خیلی تو را دوست داریم. قربان سر دکتر. با خدا همیشه ما میگفتم یک جای سر بخوریم که ما تو را ببینم یک را دیگه. این یک تا بوسه دیگه که محبت ما زیاد شود. سلامت باشین بخیر. شور نخود چهاردهی بسیار زیاد مزه‌دار بود. من چند قاشق خوردم بازم میگم پرتا. قربانت سلامت. کجا بودی دکتر صاحب؟ والا ما خو وظیفه بودم والا نه از وظیفه اومدم. میری خانه. در کمپاین پولیو ما کار میکنیم. از کمپاین پولیو بگو که بله. چقدر مفید است و چقدر توجه کنیم فعلا در کدام ولایت ها است یا کمک معلومات. فعلا خو در کابل است و چند ولایتی که می واقعیت پولیو است اونجا کمپاین داریم. دیگه فعلا در کابل روز 3 از جریان داره. دیگه حالا وقفه نان چاش بودم کارا میمون بودیم جای یک جای شته بودیم دیگه ان شاء الله. همین واکسن پولیو بسیار ضرور است. 100% چرا که افغانستان یکی از کشورهایی است که پولیو فعلا در اون موجود است. پاکستان و افغانستان هم دو کشور است که پولیو را محو نتونستن. نظر به اون مشکلاتی که هم اقتصادی است و هم سیاسی است و بعض مسائل دیگه است. دیگه فعلا هم ادامه داره. حالا فضل خدا خوب است. افغانستان آرامی شده شکر. در کل ولایت چی میشه؟ راحت میرن بله کدام خطر بر دکتر صاحبای ما نه ان شاء الله هیچ فضل خدا از این لحاظ بیغمی است. از اون لحاظ بیغمی است. شکر خداوند شما را خیر نصیب بکنه با تیمتان با تشکر از وزارت صحت آمد. بله 100% بسیار زیاد تشکر از وزارت صحت آمد میکنیم دیگه. فضل خدا خوب است. شکر. خانه دمی چهاردهی است. خانه دا چهاردهی است فضل خدا. حالا همینجا دکتر صاحب از این خانه خبر ندارم که بسوی چند شده چی زمین خانه. والا یک رقم نام خدا شهر و بازار بیر و بارک ازدحام شکر که مردم ما از نمون شهر و بازار سر مردم نام خدا کل وطن نورا از پاکستان ایران از جای دیگه آمده دیگه. حالا فضل خدا دیگه زمینا کش کرده. دو نفر که از ایران آمده صحبت کردم مشکلاتشان زیاد است تا که پس یک چیزی برای خود جور میکنن اینجا. منتها تو تخمینی زمین پیدا میشه نمیشه چند؟ حالا زمین پیدا میشه به ندرت به سوی نزدیک سرک به سوی دلک 20 لک است. داخلا 6 لک و 5 لک مترا از دیگه میگن اون چیز بهتر پیسه خوبش. همیش دمی کوچه دواخانه است. ما دواخانه دارم ولی برنامه چی از دواخانه؟ نو میلاد. این اعلانش هم کردیم نه ان شاء الله وطندارا کلگی مشت. قربان نظرت. قربان سلامت باشی. با عزت باشی. بیا که بریم دیگه همراه همکار تو زنبور هم نمیمونه مرسای که تو کمیون آمده. تو را غرض دیگه. برو غرض نکو دیگه نه کمی را بخوریم نمیمونی. خب دکتر صاحب بسیار خوشحال شدم از دیدن شما. خیر ببینید. صفا آوردیم به چهاردهی ما. قربان سرت. بیا که بریم خانه دیگه. کدام پیام اگر داری که باید برسانی اینم یال وقتش است دیگه. والا پیام خاص خو ندارم. دیگه چی بگیم دیگه نگفتی برو باشه دیگه. خدا نگهدار. تشکر. قربان قدمای دکتر صاحب. با عزت باشید. بسیار زیاد تشکر. بخیر باش. باش که گپای ما که دکتر صاحب طولانی شد. ما بخو کمی یک رقم سیل داری امیری هم دیده نداری که ما بخوریم. بخو. چو شدی بادار یا کمی نختر به تیمت نه از ما و 3 نفر دادی در پا یکی دادمش خوردم رفتم دیگه تو شما نمیخوره میخوره میمان هستی اینا دل تو نه ما از ماش یک چیزا که نگاه کرده بودم پیسه را مونده چیزه بیا توکل به خدا مقصد کم نگیری زیاد بگیری کم نگیری جان امیرم نه قربان سر ای دیگه حالا نام خدا مردم چهاردهی معلوم از کل گپ سخنش موفق باشید بسیار تشکر بخیر باشید خب بیشتر از مسجد گفتیم راستی که این مسجد این منطقه را مقبول ساخته و مقبول است اتحاد و اتفاق مردم منطقه بسیار نقش داره و قسمت ساخت و ساز بازسازی و مقبول ساختن منطقه اینی کوچه را که شما میبینید این کوچه یکی از کوچه هایی که مشهور است دیگه
در اول گزارش هم شما بعضی لوحه ها را خواندید که به قلعه چهاردهی خوش آمدید. منتها یک چیزی که مرا زیاد خوشم میاد این است که در یک محیط و منطقه که زندگی میکنی باید هر چیز باشه. موتر تاکسی باشه که است، موتر لاینینگ میخوایی است، ترکاری فروشی است، میوه فروشی است، ماهی و جلبی در اون قسمت است، مسجد نزدیکش است. کوچه ها در اون کوچه های سابق نیست که بگوی 1 متر گرلای باشه نام خدا و شکر خدا بگوی مال پخته است. یعنی که در کوچه یک چند قدم مام برم و علیکم. همین شما خیلی رقم مقبول هم تو خوشری معلوم میشی از هم دور. اینه بر علاوه خوبی های این منطقه این جوان های خوش استایل هم داره. سلام مادر جان. خوب است بخیر است جانک جور است. کلگی خوب است؟ شکر زنده باشه حفیظ جان. نه کدک دکتر صاحب این مرا این کارا یک رقم چی میسازه؟ عرق میزنیم یک رقم. باور کن. نه ایره بگیرین بازم برم. دیگه امکان نداره. چای هم نخوردی. خب امیر خودت بخواسترم. والله نه. قسم. قربان. بسیار تشکر. با عزت باشی. بده امیر بر از این بچه. اگه خوردی خودت هم بخوا از طرف من. خواچی گپاس. شکر سلامت باشی. الحمدلله بخیر باشی. چرا تو مقبول هستی؟ چشمات مقبول هستن نباشی. داد خداست. نگفتی چرا سعادتت نه؟ نه خدا نکنه. قربان است. سلامت باشی. بچه چهاردهی هستی؟ قربانت. از اینجا هستیم. چند سال هستی؟ اینجا من تقریبا 21 سال هست دیگه که هستم. اوه خیلی دیگه 21 سال پیش چند ساله بودی؟ 21 سال پیش 22 ساله بودم. یک سال نبودم به اون خاطر گفتم 21 سال اینجا هستم. 21 سال. عمر در منطقه تینا دیگه شکر است که دیگه جایی نبودی. یک سال نبودم دیگه گفتم یک سال سمت ایران بودم. دمیجا به دنیا آمدی. دمیجا به دنیا آمدی. چهاردهی را یگان تا میگن کاکه است خرابات است. بیا از یک جوان چهاردهی زمین بشنویم که چی میگه این درباره چیش بگویم برات؟ میگن کاکه است. درباره میهمان نوازیش بگویم در خدمت هستیم. همون میهمان نوازی کاکگیشان هم دیگه آموز در خدمتتان هستیم ما. همون تو یک چیز داره گپ شمی است. به حساب کاکگیش مثلا با کدام حسابش برات بگویم میهمان نواز هستن از هر لحاظ کاکه است. دوست هستن دیگه چی براتون بگویم؟ مردم صادق هستن. صادق هم هستن. نمیگم مثلا کلا صادق داره. او یک تعداد یک داره. او تو خدا کل جای. 100% نمیم گالا بگوی بیادر فهمیده که اینا دروغ میگه اولش تقاطق داره؟ ما تقاطق داره در بینشان. یک کسی هست از این چهاردهی شما که تمام نامش شاد است خب امروز خمی جان است. باز او بچه هم که از چهاردهی است. او گپ که بزنی باز چی میگم یگان موارد داره. حالا تا یگان تقاطق داره حالا بخیر باشی. سلامت باشی. از اینمی سمت بعض نانای خاص هم پخته میکردن نه مثلا نانای مثلا تندوری خانگی مثلا یگان غذای مشهور هم داشت نه نداشت غذای مشهورش هم حالا نه دیگه محلی خودم هست این از ری سفیدا باید پرسان میکنم و گفتم بان که از جوانش پرسان بکنم که جوانش چقدر از گپای سابقش میخواد نه دیگه قدر مثلا زیاد قدیمی نیستم که برای گفتی 21 ساله هستم. خب حالا چی دارید اینجا؟ یعنی تا من بیادر گوشکی چاچگر و داده ضربه نمی وسایل گوش جانبی تلفن دارم من روزگار خودم سعی کنیم اینی چیزا در بسیاری جاها نیست. مردمش میره مثلا در شهر نه بعض جایی که در شهر است ضرورت مردم هستی. من گفتم باشم ضرورت مردم رو بیادر ما اینجا حل کنیم. هم یک چیز برای ما شو هم برای زور رفعش تا نرن تا کوته سنگی یا شهر نرن. تا کوته سنگی کوته سنگی نزدیکشان است یا شهر این دو جای نرن خیر است همون 20 روپیه یا 40 روپیه که کرا میکنه امور برای خودت بده. این رقم سهولت میشه که راه دور و دراز نره سهولت برش میشه. یک شو است مثلا تو شهر میری بیادر کل دکانا بسته است ما هستیم در خدمتشان اینجا. جورا همیشه متخندری باشین. کار خدمت نیست برای ما خیر باشه. شاهزاده هستین. قربان سرتان شم. با عزت باشید. خب کوچه این طرف است. بیایم خوب است که ما اون طرف نرم. یک چند دانه یک تصویر بر شما از این کوچه داشته باشه. همین ببینیم که نصیب قسمت چی است و ما به کدام طرف خواد رفتیم و ببینیم که کیا اینجا چه بگفتن دارد. منتها فریمانی رو در اینجا زیاد دید.
فریمانی همون فریمانی و ارزانی مگم باند اگر منتظر ما هستی خب بیا ما گوشه استاد میشیم همین جان موتر رایش سلام جان خوب هستی جان اینجا صحت خوب است جانک جور است خدا رو شکر کلگی خوب است ان شاء الله الحمدلله خودتون خوب هستین همکارا بخیر دیدیم سلامت باشی بخیر باشی از همینجا تیر میشیم والا دیدیم بسیار علاقه‌مندتون هستیم این برنامه‌تون است در تلویزیون می‌بینیم دیگه بسیار گرداننده موفق هستین باز همیشه همین آرزو داشتیم گفتیم یه دفعه ببینیم یک سلام علیکی کنیم کنیم هموطنا خدا خیر نصیب بکنه بخیر باشی سلامت باشی از منطقه هستی دیگه خودتان خودم از بالاتر هستم از منطقه 12 امام هستم خب همین سرک یا کوچه بگویم به کجا رفته ختمش ختمش خب به منطقه 12 امام میشه 12 امام زیارت است نه؟ یک زیارت است منطقه رو باز دنام زیارت 12 امام میگه صحیح بخیر باشید اون طرف ها دیگه باز خانه یا ارزان است دیگه نسبت به طرف نسبت به اینجا ارزان تر است همه قسم شهر و بازار که در اینجاست اون طرف هم است یا نه اون طرف کمتر شده اون طرف هم شهر و بازار است شاید از اینجا که برو بالاتر هم باشه خیلی شکر دیگه کل جای کافی شهر و بازار نه بخیر باشه فضل خدا خوب است بازار هم بد نیست بخیر بخیر باشی خوشحال شدم عزیزم بخیر باشی من بسیار خوشحال شدم هم یک قطعه عکس اگه اجازه باشه هزار دفعه بیا بگو بگی نه قطعه عکس یادگاری هم بگیر حفیظ جان گل خوب است کل شهر کابل میگردی و برادر همین چیز ما گل که تیل میخوره لو خو نمیخوره گل ما کمپاین داریم خب یعنی کمپاین ماست کمپاین کنی من از دفتر میکشن اعلانش میشه نه اعلان نیست چیزی نیست از مخصوص ما برادر برای امور مستضعفین کار میکنیم نه بر 1000 نفر بیکار زمینه کار آماده کردیم چه قسم این حالا برای ما بگو من اصلا رئیس مؤسسه امداد امام علی اینم اینجا که نشسته چیزش هست و جوازم داریم از طرف دولت ما اینمی را چیز کردیم کمپاین کردیم که اینمی را مثلا فروشنده بیایی را بفروشه در بازار 10% بر از کمک قرار میگیره مثلا مرا این خلطه را میتین یک تا پنیر دو تا قیماک دو تا کیک اینمی را من میگیرم یک 10 بسته زمین میارم در شهر سودا کنم باز از این 10 بسته که سودا کردم 100 روپیه برات میرسه خب 10 بسته از یک سودا کنم اما 10% که گفتی 100 روپیه در 1000 100 روپیه اگر 2000 سودا کنی میشه 200 اگر 3000 سودا کنی میشه 300 این چیز است زمینه کاریابی است دیگه خب خیر کمک گزارش و مردم فکرش نیست خیر اینجا نفر ما در شهر بازار هستیم خب خیر باشه گپ ده چی است گپ ده ای است که 3000 سودا کنی 3000 سودا کنی 300 روپیه میگیری 300 روپیه زندگیت پیش میره حالی 3000 چطور با سودا کنم که من 300 با اینا میال من 3 دانه شدم یک دکان دادم دو تاش یک دکان دیگه میگیره که کلی مواد خوراکی است در خانه خود ضرورت داره اینا و مواد خوراکی است که اینم 6 ماه 1 سال وقت داره تا 1 سال میتونه تا ماه رمضان میتونه که نگاه کنه ازش استفاده کنه شما چقدر نفر تا بالا گرفتین که در ما اینا تقریبا یک 15 20 نفر روبرو کردیم میشه ما سعی کنم که چند نفر ایسوسو است اگر بود براتون معرفی روان کو اینا یعنی چیز است شماره تلفن کل حساب کتاب نمیدم یعنی عکس شبیه این حال ما عکس عکس پشت روی شبیه قربان سرت زنده دیگه چی کنیم برات سلامت باشید این حال روشن که موتورسیکل که باز ناوقت نشسته و از این نوشی جان که از این چیزا برات بتون نه نه دیگه حال بر منه جور صحتمند باشی خدا حفظت کنه که همینقدر مردم در فکر مردم هستی کاریابی شود دیگه شود در این زمینه کار اگه برای مردم آماده شود ما هم خیلی خوشحال میشیم و مملکت ما آباد میشه کم کم ان شاء الله چیز میشه و بتونیم همین تولیدات وطن خود با فروش برسانیم اینم چیز میکنیم میشه ان شاء الله دیگه توکل به خدا این صندوق هم گرفتیم خیر بینی خدا خیرت بده ما وظیفه ماست ما در خدمت مولای ما توکل در خدمت هستیم برو با عزت باشی نان چای داده میتونیم از ما پلو ملو نیستن اما نان چای هم مال مشکل است پیدا کردنش برو پشت گپ نکن غلط میکنم میرم تنها یک بغل کل گپ دم یک بغل کردن شکر که جور قربان سرت جان جور بخیر جانک جور قربان محبتت با عزت باشی خیرت اینجا خانه است میریم سر ما امر هدایت قربان محبت شب پنجشنبه یک دقیقه میشینیم تاب خوش میشه برو قربانت حالا برو با عزت باشی
چی خدمت کنیم خوشحال شد خوشحال شد با عزت باشید بیا هم تو قصه کده میریم امی جان برو طرف برو که جای بر تو بانه یک چای میخوریم سلام علیکم دیگه یعنی چهار دیوال دیگه جور است بخیر است کلاگی خوب است الحمدلله چه خدمت کنیم بشه یک میوه یگان چیز برات بشه ایران میدیدیم فهمیدی حال اینجا آمدیم دیگه شکر که دعوت این یک دو ماه میشه که آمدیم فهمیدید تیک تاک های تزیاد دیدید قربان سر شکر که دعوت آدم خوب هستی خوبی است خدا خوبی کنه خوبی است شما سرفراز باشی جور است دیگه بخیر است حال کجا روان است حفیظ بریم و به در وقت گزارش خلاص شده دفتر بریم حاضری امضا کنیم میسته یگان چیز میخواد همین دکانه کم است والا برو قربانم شب برو همیشه تو کاکا پرتم برات بخیر کدام چیزی که میخواد از تای دل برات نگم او به در کاکا هستین صحیح بس است او گپانه شکر کردم برو قربان شب بخیر تشکر باز ان شاء الله با فرصت قربانم تشکر از شما که بیننده گزارش ما بودین کمی و کاستیره و بزرگواریتان ببخشین. این بود گزارش ما از قلعه چهاردهی و تغییراتش و گوای در کل همی کاکاهای قلعه چهاردهی. تا سبا خداحافظ.